الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. امروز هم همچنان در جستجوی گنج‌های جدیدی هستیم. گنجی که امروز در مورد اون صحبت می‌کنیم گنج محاسبه هست. محاسبه کردن نفس برای اینکه بتونی خودت رو در کنترل خودت داشته باشی. انسان، کل وجود انسان عبارت است از نفسی که در درون ما وجود داره و شخصیت ما رو شکل میده و این نفس اماره به سوء هست، یعنی انسان رو به بدی دستور میده. اگر اون رو در کنترل خودت نداشته باشی حتما به دنبال شهوت ها، به دنبال شهرت ها، به دنبال قدرت، به دنبال جاه و جلال، به دنبال همه چیزهایی میره که اون رو خوشنود و راضی نگه داره. اما به عواقب این نگاه نمیکنه که چه خطراتی امکان داره در این سرگردانی وجود داشته باشه. نفسی که در کنترل خودت هست و اون رو تزکیه میکنی، مرتب اون رو محاسبه میکنی، بررسی میکنی و خوب و بدهاش رو میبینی و بدها رو کنار میذاری، موفق خواهی بود. همونطوری که جسم انسان در طول زندگی انسان تحت تأثیر خیلی از مسائل قرار میگیره، پیر میشه. شما فکر کنید وقتی که یک جسمی، کسی که جسمش رو در یک کار سنگینی قرار میدهد که امکان داره آسیبی به جسمش برسونه، همچنین روح و روان ما و نفس ما در تحت تأثیر مسائلی قرار میگیره. از جمله چیزهایی هست که نفس رو جذب میکنه و چیزهایی هست که نفس رو دفع میکنه. نفس بشر یک جوری سرشته شده است که دوست داره تنبلی رو، دوست داره نشستن رو، دوست داره تفریح کردن رو، دوست داره خورد و خواب و خوراک و شهوات رو دوست داره. خداوند فرمود زین للناس حب الشهوات، حب شهوت ها برای ما مزین شده و شیطان هم از همین تزیین ها هست که انسان رو میفریبه. زین لهم اعمالهم، اعمالشون براش قشنگ میکنه، فکر میکنن که دیگه بهتر از این نمیشه. خیلی از بیماری های نفسی و روانی برمیگرده به اینکه انسانی نفس خود رو اهمال کرده، هیچ وقت اون رو ننشسته که غباری رو که بر اون نشسته بر اثر ارتباطات غلط، بر اثر اعمال غلط، بر اثر افکار غلط، بر اثر تربیت غلط، چیزهایی و غباری بر این نفس نشسته است که اون رو مانند یک آینه صافی که پر از گرد و غبار باشه و اون وقتی که شما یا تصویری رو در داخل آن نمی بینید یا اگر هم ببینید بسیار کدر و تاریک می بینید و بسیار زشت و نازیبا اون رو خواهید دید. لذا اون کسی که نفسش رو اهمال میکنه و به نفسش نمیپردازه، اون رو محاسبه نمیکنه، کجیها و بدیها و نقصها رو نمیبینه در نفس خودش و مرتب اون رو اصلاح نمیکنه، مسلما مانند خانه است که هیچ وقت اون رو جارو نکنی، هیچ وقت اون رو گردروبایی نکنی، هیچ وقت اون رو گندزدایی نکنی. در نتیجه در این خونه خیلی از حشرات اضافه خواهد شد، خیلی از حیوانات موذی لانه خواهد کرد. در اینجا گرد و غبار و بوی بد حتما لانه خواهد کرد. ولی اون کسی که مرتب این خونه رو تمیز میکنه، گرد ربایی میکنه، آفت زدایی میکنه، گند زدایی میکنه، دستشویی ها رو مرتب میشوره که بو نده و اگر حیوانات موذی هست یا اونها رو به شیوهی دور میکنه یا براشون دام میذاره و اونها رو از بین میبره، این خونه تمیز و امنی خواهد بود و انسان در نشستن در داخل اون احساس راحتی خواهد کرد. نفس بشر هم همینطور هست. نفسی که هیچ وقت اون رو محاسبه نمی کنی، بر نمیگردی ببینی که من چه کار کردم، چرا این کارا رو انجام دادم، چرا اون رفتار رو کردم، چرا این برخورد رو کردم و هر بار ضعف‌های اون رو بشناسی و خطرات و سمومی که از اون ضعف‌ها به وجود می آید اون رو دور بندازی. اینه بهش میگن تزکیه نفس. خداوند در قرآن کریم فرمود و نفسی و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها. خیلی واضح و روشن هست. قسم به نفس و اون چیزی که در اون خداوند قرار داده است. و نفس و ما سواها، اون رو درست کرده و تصفیه کرده. فالهمها فجورها و تقواها، خداوند به این نفس بشری هم فجور و بدیها رو
الهام کرد، گذاشت و هم خوبی ها رو قرار داد، تقوا رو قرار داد. پس فسق و فجور یعنی هر چیزی که بده و تقوا یعنی هر چیزی که خوبه، در این نفس وجود داره. بعد میفرماید قد افلح من زکاها، رستگار از کسی که نفسش رو تزکیه کنه، یعنی تطهیر کنه، پاک کنه، همیشه گندزدایی کنه. مثل همون مثالی که زدم برای شما، خانه‌ای که مرتب به اون میرسی. خب این کی اتفاق میفته که انسان خونه‌اش رو مرتب کنه؟ زمانی که بگردی دنبال هر جایی که میبینی که امکان داره در اونجا تعفنی وجود داره، در اونجا نامرتبی وجود داره، گرد و غباری وجود داره، حیوانات و حشرات و موذی وجود داره، باید بگردی دنبالش تا بفهمی. اما اینکه هیچ وقت نگاه نکنی، هیچ وقت دقت نکنی به گرد و غبارها، به گندها، به بدیها، به زشتیها، به نامرتبیها، هیچ کدوم دقت نکنی، خب هیچ وقت هم مرتب نخواهی کرد. پس باید اول محاسبه صورت بگیره، باید بری دنبال این که ببینی این رو. این بهش میگن تطهیر و تزکیه کردن. تزکیه به معنی تطهیر، پاک کردن میاد، به معنی رشد دادن میاد، به معنی توسعه دادن میاد و همه اینها زمانی که تو مراقبش باشی، مراقب نفست باشی که در چاله بدی قرار نگیره. اینجاست که اون انسانی که این نفس رو مرتب تمیز میکنه و بدیها رو ازش دور میکنه و به اون توسعه میده، بهش چیزای جدید اضافه میکنه، مهارت‌های جدید رو اضافه میکنه و مثل یک خونه‌ای که شما بعد این که شیشه ها رو تمیز کردی، بیرون رو قشنگ میبینی، نور میتابه، میای چیزایی رو تطهیر میکنی و رشد میدی، پرده های قشنگی رو میذاری، گل های جدید رو در داخل خونه قرار میدی و تابلوهای قشنگی رو بر دیوار میزنی. اینها رشد دادنه، اینها بهتر کردنه و در نتیجه اون خونه جایی میشه برای اینکه در نشستن در اونجا لذت ببری و هر کسی هم میاد اونجا تو رو تحسین کنه و اون هم لذت ببره از وجودش. و اما اگه اون رو رها کردی، میفرماید قد خاب من دساها، رستگار از کسی که اون رو تزکیه کنه و اما زیانبار است کسی که اون رو رها کنه. یعنی چی؟ یعنی خونی وجودت رو، نفست رو وقتی که رها کردی، هر چی اومد توش از بدی، افکار منفی میا همچنان ادامه میدی، بازم میاد، اخلاق بد بازم میاد، افکار بد بازم میاد و مرتب وسواس اجازه میدی بیاد، شک و گمان اجازه میدی بیاد، بد رفتاری و بد دهنی اجازه میدی بیاد، بی حرمتی برای خودت و دیگران اجازه میدی بیاد. اینها همه بلاهای نفسه. نفس رو تو رو تبدیل میکنه به یک خونه ویرانه‌ای که هیچ کسی نمیتونه درش یک ساعت بشینه. شما اگه خونه ویرانه داشته باشی که نه سقف داره، نه در و پیکر درستی داره، پر از حشرات و مار و حیوانات موذی دیگه هست و هر خطر دیگه‌ای وجود داره، آیا خود شما در اون خونه استراحت میکنید؟ نفس شما هم همچنین است. اگه اون رو آباد نکردی، اگه خونه وجودت رو به چیزهای خوب آباد نکردی، خودت استراحت نخواهی کرد و دیگرانی هم که با تو هم نشین هستند در عذاب و بلا خواهند بود. ما از لحظه‌ای که متولد میشیم در معرض چیزهای بدی امکان داره قرار بگیریم و بعضی امکان داره در مسیر خوبی قرار بگیرن. ولی اگر مواظب خودمون نباشیم، یک شخصیتی رو درست میکنیم که این شخصیت پر از عیبی، پر از کجی و کاستی، پر از ناتوانی و ضعفه. باید مرتب اون رو لای روبی کنی. مثل شما یک جوی آبی داری، اگه اون رو لای روبی نکردی، این جوی آب حتما گیاهانی سبز خواهد شد و کل مسیر آب رو خواهد بست. بس لای روبی کردن مرتب اینها باعث میشه که آب راحت‌تر جریان پیدا کنه و استفاده بهتر و بهینه‌ای رو هم از این آبی که خدا بهت داده داشته باشی. شما یک درختی داری، این درخت رو هرس نکنی. وقتی هرس نکردی، نه بار بهتری بهت میده، نه ثمر بهتری بهت میده، نه سایه خوبی داری، نه زیبایی و جمال و قشنگی این درخت رو خواهی دید. لذا هر چیزی نیاز داره به این که بهش برسی. آینه‌ای که میگه نفس تو یک آینه هست، این آینه رو اگر زنگار گرفت دیگه تو نمیتونی واقعیت رو ببینی.
باید این زنگار رو ازش بزدایی، باید مرتب بهش برسی و مواظبش باشی اون وقتی که حقیقت رو بهت مینمایاند. اگه آینه صاف باشه تو چیزهای خوب رو به خوبی به دقتی خواهی دید، بدی ها رو هم به همون شیوه هست خواهی دید. ولی وقتی که آینه بد باشه هم بدها رو امکان داره به شیوه نشون بده که تو بگی خب خیلی هم بد نیست، یا خوبی هایی رو که داری چنان بد به تو نشون بده که از خودت ناامید بشی. لذا باید مرتب این نفس رو اصلاح کنیم و بهش برسیم. اگر اصلاح نشود، به اون نرسیم، محاسبش نکنیم، حتما ضرر و زیان خواهیم کرد. ببینیم خداوند در قرآن کریم در مورد نفس میفرماید ان النفس لاماره بالسوء الا من رحم ربی. میگه همانا نفس بسیار امر به بدی میکنه. نفس بشر اینجوریه، میشینی همینطوری میبینی افکار منفی میاد، در مورد اینی که بد میگی، در مورد اونی که تو دل خودت افکار، در مورد خودت فکر بد میکنی، در مورد همسرت فکر بد میکنی، در مورد فرزندانت، در مورد دوستانت، در مورد کاری که انجام میدی. حتی وقتی که بلند میشی میخوای بری جایی کاری رو انجام بدی، با خودت گفتگوهای منفی میکنی و همین باعث میشه که وقتی هم که رسیدی اونجا نتایج بدی بگیری. اینه که نفس تا زمانی که اصلاح نشود و زمانی که مراقبش نباشی راه کج رو خواهد رفت. باید بسیار مواظب خودمون باشیم، به اندازه‌ای که مواظب دیگران، فرزندانمون، مواظب همسرمون هستیم، باید اول مواظب خودمون باشیم. اگه انسان خودش رو اصلاح کرد دیگران راحته، اما اگه خودت رو اصلاح نکردی، به داد خودت نرسیدی، نمیتونی به داد دیگران هم برسی. و این یکی از چالش‌های بسیار مهمی است که برای ما وجود داره. اگه میخوایم راه و رسم موفقیت رو در پیش بگیریم، از خودت شروع کن. ابدأ بنفسک. همونطوری که گفته میشه همه کسانی که در علم نفس دارن حرف میزنن، در مورد تربیت دارن حرف میزنن، در مورد اصلاح جامعه حرف میزنن، میگن از خودت شروع کن. حتی اگه با کسی اختلاف داری، از خودت شروع کن. اگه از خودت شروع کردی، تغییر ایجابی رو ایجاد کردی، حتما طرف مقابلم همین خواهد بود. در خودت محبت دیگران رو قرار بده، محبت تو هم در دل اونها خواهد رفت. ولی وقتی در دلت در گفتگوهای همیشگیت داری در مورد بدی اونها میگی، داری باشون میجنگی، داری باشون دعوا میکنی، داری فکر میکنی که اونها بدن، فکرهای منفی میکنی، نتیجهش این خواهد بود که باز هم خودت میری منفی با اونها برخورد میکنی، نتایج منفی رو هم خواهی گرفت. لذا نفس نیاز به این داره که مرتب به اون برسی، زیرا که نفس اماره به سوء هست، مگر اینکه خداوند رحمی کند و رحمتی به این شخص بکنه و در مسیری قرار بگیره که این نفس دستور خوب بهش بده. لقمان میگه به فرزند گفت یا بنی ان الایمان قائد والعمل سائق والنفس حرون. میگه فإن فتر سائقها ضلت عن الطریق. میگه ای به فرزندم، ایمان رهبره، والعمل سائق، و عملم راننده است، انسان رو پیش میبره، و نفس هم اون چیزی است که باید اونو برانی به جلو. میگه فإن فتر سائقها ضلت عن الطریق. نفس ما یه مرکبیه، این مرکب اگر رانندش سستی کرد راه رو گمراه میکنه. و این فتر قائدها حرینت، اما اگر قائدش منحرف شد تموم شده، اون رو هم به نابودی کشیده میشه. فاذا اجتمع استقامت. اگر هر دوی اینها ایمان قوی باشه، عمل صالح باشه، حتما نفس هم در مسیر استقامت قرار میگیره. ان النفس ان اطعمت ان اطمعت طمعت. میگه نفس رو اگه تطعیم کردی، براش هی بهش دادی بخوره، هی بهش دادی، هرچی آرزو کرد و اشتها کرد بهش دادی، بازم بیشتر طمع میکنه. و این فوضت الیها اساءت. اگه همه زندگی تو به نفس خودت واگذار کنی بد میره. بعد میگه و اذا حملتها علی امر الله صلحت. ولی اگر این نفس رو زمامش مثل یک اسبی، قدیما در اصطلاحات عربی هم وجود داره، نفس رو تشبیه کردن به یک شتر
افسار گسیخته، یک شتری که لجام ازش رفته، یک اسبی که لجامش ازش برداشته شده، به هر شیوهی که بخواد میره. ولی وقتی که لجامش رو به دست گرفتی، اون وقت در اختیار تو و کنترل تو خواهد بود، به هر سویی که خودت بخوای اون رو خواهی برد. میگه اگه این نفس رو اگه حمل کردی، وادارش کردی به اینکه اطاعت خدا بکنه، حتما اصلاح خواهد شد. و اذا ترکت الامر الیها فسدت. ولی اگه همه کارا رو به عهده خودش گذاشتی، میگه الحبل علی الغارب، یعنی اینکه افسارش رو روی خودش انداختی و ولش کردی، در نتیجه به هر سمتی که بخواد میره و فاسد میشه. فحذر نفسک و اتهمها علی دینک. میگه برحذر باش، نفست رو برحذر دار و مواظب باش که اون رو دائما به دیده اتهام نگاه کنی که کجا کجیهاش رو راست کنی. و انزلها منزلة من لا حاجة له فيها ولا بد له منها. میگه باید حتما اون رو وادار کنی به کاری تا کار انجام بده. به هر حال در مورد نفست اگر اون رو کنترل نکنی، اگر اون رو اصلاح نکنی، اگر بهش نرسی و اهمالش کنی، حتما راه بد خواهد رفت. ببینیم این نفسی که وجود داره، خدا ما رو در دنیایی قرار داده که دنیای ابتلا و آزمایشه. اولین کار صبر و مصابره هست. اولین کار اینه که صبر کنیم، در مقابل خواسته های نفس مقاوم باشیم، فوراً تن ندیم به هر چی که ازمون خواسته شد. میفرماید وَلِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ. چرا خداوند بلاها رو به ما میده، سختی ها رو به ما میده، رنج ها رو به ما میده؟ تا خوب و بد از هم جدا بشه. چطوری جدا میشه؟ اون کسی که تن میده به بدی ها حتما راه بد رو خواهد رفت. اون کسی که تسلیم نمیشه، مقاومت میکنه در مقابل خواسته نفس، حتما موفق میشه. در همه مهمتر این که ما یک مرحله رو میگذرونیم، مرحله تمیز کردن، تطهیر کردن، پاک کردن، صافکاری کردن، گرد و ربایی کردن از این نفس. باید همیشه مرتب مواظبش باشی. شما اگه از خانم‌های خونه بپرسید که خونتون چرا اینقدر تمیزه، میگه همیشه دستم باشه، دائما مشغولم. یعنی دائما داره در حال تمیز کردن هست. به خاطر همینه که این خونه اینقدر بوی خوب داره، رنگ و روی خوبی داره، فضای خوبی وجود داره، هوای خوبی وجود داره. همه اینها باعث میشه که انسان دل بده به این زندگی. لذا اگه میخواید از این نفست بهره خوب رو بگیری، باید حتما قدم اول تو این هست که دائما مواظبش باشی و محاسبش کنی. بر هر رفتاری اون رو محاسبه کنی و برای اصلاحش کار کنی. این به اون معنی نیست که شما بدتون بیاد خودتون، نه، به این معنی که مثل یک چیزی گرانبهایی نمیخوای از راه بره بیرون. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر، همه شما عزیزان به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.